درود بر شما. زنده باشی. احوال شما قربان شما. خوبی؟ سالم باشی. سلامت انشالله. این گربه هم دیگه به شما عادت کرده. آره بله. چه خونه با صفایی داری؟ زنده باشی، سالم باشی. خدمت این خونه چقدر قربان؟ این هلوز 350 سال. 350 بله. سال. ماشاءالله. یعنی یه دورای بازسازی هم یه شده. بله بله. میتونیم ببینیم یکم؟ بفرمایید. حیاط اینور رو. بله. بفرمایید. متشکر. بفرمایید. 350 سال. یعنی پله ها بری بالا. اواخر دوره صفویه میشه اگه اینطوری باشه. الان شما اگه تشریف ببرید اینجا پله ها تشریف بره بالا. اینجا بازسازی شده. بالا بله. بالا برید بالا بله. برید بالا بالا. قدیمی ترینش همین ها. اینجا چی؟ آها. به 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 به. چه دوری این بالاست آقا. چه جواهری این بالا. به به. حالا اعتقاد پیدا کردم که این برای 350 سال پیشه. مشبک کاری شاهکاری داره. الان تازه فهمیدم گفتی 350 سال پیش، تازه الان مشخص شد. بله بله. ولی که چون استقلالش قدیمی همینه. خوبه این یه تیکه رو نگه داشتی. بله اینا برای یعنی پایین رو فکر کنم توی تازه بازسازی کردن. پایین رو مثلا فکر کنم مثلا 70-80 سال پیش ساخته شده. بله بله. اون بالا رو بله که تاریخ این خونه رو نگه داشتی. بله بله. درود بر شما. فدای شما. یه خونه قدیمی این بغل هست. خونه اینه که چیز خونه برای قدیمیه. آره اونجا میشه رفتی داره. بله بله. اونو میدونی مال چند سال پیش میشه؟ اون هم مثل همه. مثل همه. مثل همه. شما میدونی مال کی بوده؟ آقا بهادین شریف. آقای بهایی دین شریف. خودش میدونه بله.